سلام. سلام. صبحتون بخیر. امروز اولین روز کاریمونه. داریم میریم سر کار. ساعت هنوز 8 نشده و بریم ببینیم که محل کارمون چطور هستش. داره بارون میاد یه ذره. چترم نیاوردیم. خواستیم یکی از چترهای صابخونه‌مون رو بدزدیم ولی گفتیم اشکال نداره، بارون حالا چون زیاد نیست فعلا یه خورده کم شده، همینجوری اومدیم بیرون. خب ما بریم ادامه ویدیو رو از حالا مسیر میگیریم و محل کار. خب ما رسیدیم، کلینیکمون همینجاست، همین ساختمون، و الان دیگه باید بریم داخل و دیگه فکر نمی کنم بتونیم فعلا براتون ویدیویی بگیریم از داخل و بقیه پروسه رو حتما براتون توضیح میدیم. خیلی خوب بود، همه چی پرفکت بود. خیلی خسته ایم، بعد شیفتامون رو درست کردیم، آشنا شدیم و ساعت کاریمون معلوم شد که مثلا چه ساعتی هستیم. بعد یه چیز داشتیم، یه سورپرایز داشتیم، یه همکار ایرانی داشتیم. من اصلا فکر نمی‌کردم همکار ایرانی داشته باشیم، حتی تو مصاحبه هم بهمون نگفتن که ما همکار ایرانی داریم. از سن 18 سالگی اومده بودن اینجا. این آقای همکارمون هستن که بعد همینجا آسبیلدون گذرونده بود و اینجا مشغول شده بود توی همین مرکز. خیلی برامون جالب بود، یه سورپرایز خیلی خوبی بود. خب از کامون قدشیم فعلا بریم باید خب ادامهش رد شد. بعد خیلی خسته این دوباره اینو بگم. روز اول بود خیلی خسته شد ولی جالب بود برای من به شخصه، خیلی هیجان انگیز بود چون همه چیز جدید بود. در هماهنگ کردن کاراشون هم واقعا خیلی ترتمیز مرتب، خیلی سریع همه چی انجام شد، سریع واسمون لباس آوردن. حالا فیلم بج مربوط به یه چیزی مربوط به کارمونه، یه دونه فیلم بج واسمون آوردن، تکس واسمون آوردن، همه چیز سریع اوکی کردن و فقط موندش که اون آیدی که داریم که باهاش ساعت کاریمون رو تعیین میکنن همون رو بهمون تحویل بدن که حالا فردا پس فردا همون هم بهمون میدن و دیگه چیز خاصی نموند. میشه گفت بیشتر چیزی که لازم بود انجام شد. یه فرق داره اینکه توی کلینیک کار کنی یا توی بیمارستان کار کنی. اولی فرقش اینه که اگه توی بیمارستان کار کنی معمولا شیفت شب نداری. اگه توی کلینیک کار کنی شیفت شب نداری، ولی اگه توی بیمارستان کار کنی حتما شیفت شب داری، شیفت درگه داشته. مزیت کلینیک نسبت به بیمارستان اینه، اونایی که توی ایران از شیفت شب متنفر بودن حالا غیر از شیفت شبش شیفت تعطیلات، یعنی همه شیفت ها رو ممکنه بهتون بدن، این نیست فقط بگید که شیفت درگردش و شیفت شب فقط هست. و یه مقدار چیزاش میشه گفتش که کلینیک برای کسایی که با شیفت شب زیاد راحت نیستن خیلی بهتره و بیشتر میخونه. دقیقا. بعد یه چیز دیگه این که شیفتای توی کلینیک ها با هم دیگه فرق میکنه. ممکنه که مثلا این کلینیک ما الان توشیم تا ساعت 6 بعد از ظهر
کار میکنن، یعنی شیفت دیر وقتشون تا ساعت 6 بعد از ظهره. درسته. ولی مثلا یه کلینیک دیگه که حالا توی یه شهر دیگه است، حالا دوستان اونجا کار میکنن، تا ساعت 8 شب شیفت دیرشون، اشپتیشون تا ساعت 8 شبه. درسته. و در مورد کل ساعت کاری همون 40 ساعت در هفته یه چیز روتینیه. خیلی از مشاغل ساعت کاریشون همینه. برای پزشک و پرستار و کادر درمان هم فرقی نداره. تقریبا همین قانون برای همشون صدق میکنه، اوکی هستش. و مسئله بعدی در مورد چی بود؟ دیگه در مورد چی خواستیم صحبت کنیم؟ ببینید ما الان شیفتمون موظفیمون 8 ساعت تو روزه، خب ولی ما 8 ساعت و نیم شیفت میدیم، نیم ساعت پازه داریم که حالا اصلا اون پازه حساب نمیشه که تو حالا یه ساعت رفتی یا نیم ساعت رفتی یا 20 دقیقه، اصلا حساب نمیشه که تو چقدر رفتی. این یکیش. و یکی دیگه این که به جای 8 ساعت تو روز ما 8 ساعت و نیم داریم شیفت میدیم، نیم ساعت پازه رو چه بخواین چه نخواین باهاتون حساب کنید. درست. پس بهتره که از پازتون استفاده کنید. از پازتون تا میتونید استفاده کنید. اون نیم ساعت رو به اندازه 10 ساعت برای خودتون کش بیارید. البته تو ذهن خودتون کش بیارید، ولی کلا نیم ساعته. بعد حالا کافی یا غذا یا هر چی که میخواید توی اون تایم انجام بدید، یا از گوشیتون استفاده کنید، پیامی بدید، زنگی بزنید، توی همون نیم ساعت میتونید کاراتون رو انجام بدید که معمولا باید مثلا وسطای تایمتون رو انتخاب کنید. مثلا از اگر 8 صبح کارو شروع کردید، ساعت 12 یک اون دور برا که پازه میرید، تجدید انرژی و دوباره برمیگردید. بعد در مورد دیگه چی میخواستیم بهتون بگیم؟ دیگه اینکه یکی از استرس هایی که خود من داشتم استرس روز اول بود که آلمان انقدر به کارشناس رادیولوژی احتیاج داره که اصلا نیازی نداره شما استرس داشته باشید واسه روز اولتون. نه برای روز اول، نه برای هیچ روز دیگه استرس نداشته باشید، اصلا نیازی نیست. لطفاً سابسکرایبمون کنید، ویدیومون رو لایک کنید اگه خوشتون اومده، و اگه نظری دارید یا سوالی دارید لطفاً برامون کامنت بذارید. اگه کسی رو میشناسید که توی راه مهاجرته یا اول مهاجرتشه و نیاز به این ویدیوها داره، لطفاً باهاش به اشتراک بذارید. ممنون میشم.